آقا سامان 500 تومن سود کردی، 100 تومن هم مالیات برات میزنم، تموم. هیچ کاری هم نمیتونی بکنی. برگ تشخیص که بیاد اعتراضمو تو سامانه ثبت میکنم. ماده 238 حق اعتراض داده بهم. اعتراض چیه؟ مستقیم قطعی رد میکنم، تموم. اون موقع لایحه مینویسم، رسیدگی مجدد میگیرم. میفرستمت اجرایات، اونجا حرف حسابو میفهمی. بهت میفهمونن نباید با من یکی بدو کنی. ماده 210 میگه قبل از اجرا اخطار لازمه. بلافاصله درخواست تقصیر میدم، اجراتم باطل میشه. دیگه دارم پرروبازی در میاری. حسابتو میبندم ببینم چیکار میتونی بکنی. این که کاری نداره. ماده 218 میگه با تعهد پرداخت یا تقسیط حساب باز میشه. فقط انرژی خودت داری میگیری. عیبی نداره، هرچی دیرتر بدی جریمه دیرکرد و کاملتر ازت میگیری. ماده 190 میگه با دلیل موجه جریمه دیرکرد تا 100% قابل بخشودگیه. میرم ادله‌مو ارائه میدم. دفاترت ناقصه، همه رو رد میکنم، پدرتو در میارم. طبق ماده 239 میتونم با اسناد دفاع کنم، برای رسیدگی مجدد بگیرم. دیگه اون موقع نیازی هم به تو ندارم. باشه، ممنوع خروجت میکنم ببینم چیکار میتونی بکنی. اولا ممنوع خروجی برای بدهی بالای 500 تومانه. تازه اگه من انقدر بدهی داشته باشم، باز میتونم با تعهد پرداخت یا تقسیط رفعش کنم ممنوع خروجی رو. پس بازم نمیتونی کاری کنی. ولی کلا مثل اینکه قانونو بهتر از من بلدی. من کارم اینه قانونو بهتر از تو بلد باشم تا نتونی به انظام کنی.